به نام خالق مزه ها آماده شید برای آموزش کتلت یا همون شامی کباب. آموزش ها بر اساس سوالات و درخواست های شما برنامه‌ریزی شده. اگر میخواید جواب همه سوالاتون رو بگیرید، به نکاتی که عرض میکنم از ابتدا تا انتهای ویدیو کاملا دقت کن. بزن بریم. برای کتلت یا شامی کباب احتیاج داریم به گوشت چرخ کرده. اگر گوشت چرخ کرده‌تون کم چربی یا حتی بدون چربی باشه خیلی بهتره. البته نگران نباش، اگه گوشتت هم یکم چرب بود کمی کتلتات کوچیک میشه ولی در عوض خوشمزه است. به نکات و مقادیری که میگم خوب توجه کنید. بر اساس 1 کیلو گوشت مقادیر رو خدمتون به ریز عرض میکنم. یه ظرف مناسب انتخاب کنید. 1 کیلو گوشت چرخ کرده کم چربی به اندازه‌ای که گوشت دارید. من 1 کیلو گوشت چرخ کرده دارم، همون مقدار هم باید سیب زمینی خام استفاده کنیم. سیب زمینی ها رو کامل بشورید، پوست بگیرید و با رنده ریز رندش کنید. یه ظرف مناسب انتخاب کنید برای رنده کردن سیب زمینی. زمانی که سیب زمینی رو رنده می کنید به سمت پایین که حرکت بدید سیب زمینی رو کامل فشار بدید تا رنده بشه، ولی در برگشت دقت کنید سیب زمینی رو سعی کنید بردارید و دوباره به این صورتی که من انجام میدم. به این صورت سیب زمینی کمتر آب میندازه. عجب سخت این غذا. دست مادرها رو میبوسیم وقتی این غذا رو برای ما طبخ میکردن. زحمات مادرها و البته ما آشپزها رو هیچ کس نمیبینه. سیب زمینی ها رو رنده کردیم، وقت بشه که آبش رو کامل بگیریم. با هر وسیله‌ای که در اختیار دارید آب سیب زمینی ها رو تا جایی که میتونید بگیرید. من از یه پارچه استفاده کردم، شما میتونید داخل یه صافی بریزید یا مشت کنید تا جایی که میشه آبشو بگیرید. رحم نکنید بهش. تا جایی که میتونید آب سیب زمینی رو بگیرید، تا جایی که میتونید. دیگه فکر نمی کنم بیشتر از این بشه ازش آبی در آورد. 1 کیلو سیب زمینی رو کامل رنده کردیم و آبش رو کامل گرفتیم. به گوشت ها اضافهش کنید. برای این مقدار گوشت و سیب زمینی که خدمتون عرض کردم حدوداً 500 تا 600 گرم پیاز رو با رنده درشت رنده کنید. اون تکنیکی که در مورد سیب زمینی گفتم که در رفت و برگشت رعایت کنید، برای پیاز هم همینطوره، کمتر آب میندازه. پیاز رو رنده کردیم، به گوشت و سیب زمینی باید اضافه کنیم. دقت کنید آب سیب زمینی رو کامل گرفتیم، احتیاجی نیست آب پیاز رو بگیرید. دوستانی که پیاز باعث میشه چشماشون بسوزن، چه در خرد کردن چه در رنده کردن، در ویدیوی پیازداغ کامل توضیح دادم چه کار کنید که اگر 100 کیلو پیاز هم خرد کنید چشاتون نسوزه. پیاز رو اضافه میکنیم. برای این مقدار موادی که گفتم یه حبه سیر هم اضافه کنید. اگر طعم سیر رو دوست دارید میتونید بیشتر اضافه کنید، خیلی طعم خوبی میده. من استانداردش یه حبه سیر بیشتر اضافه نمی کنم که دوستان سر ما رو نشکنن که چرا طعم سیر میده. خیلی خوشگله ای. به قول دوستان شیرازیمون سی نگاش کن. وقتشه که ادویه ها رو اضافه کنیم و بقیه مواد رو. بیا جلو برادر. یه قاشق چایخوری زردچوبه اضافه کنید. در بعضی رسیپی ها و دستورات این غذا دیدم که زردچوبه رو تفت میدن با کمی روغن بعد اضافه میکنن و توجیهشون اینه که رنگ باز میکنه، ولی من عقیده ندارم. این موقع سرخ شدن همون کار انجام میده. نمک رو بر اساس ذائقتون تنظیم کنید. برای این مقدار یه قاشق غذاخوری نمک کافیه. فلفل قرمز به مقدار ذائقتون و بر اساس ذائقتون مقدارش رو تنظیم کنید. دوستان من تندخورن، براشون بیشتر میزنیم. فلفل سیاه اگر دقت کنید من همیشه از فلفل سیاه نیمکوب استفاده میکنم، تو تمام غذاها خوشمزه میشه. میتونید هر ادویه‌ای که دوست دارید اضافه کنید، زیره، سبزیجات معطر. در انتهای ویدیو بهتون توضیح خواهم داد که چه اتفاقی میفته اگر
هر موادی که بخواید به این اضافه کنید، حتی اسم غذا عوض میشه. 4 تا قاشق آرد نخودچی. بیا جلو آقا. 1 2 تا 3 تا 4 تا. اگر دقت کرده باشید و تحقیق کرده باشید، در اکثر رسیپی ها و دستور این غذا تخم مرغ هم وجود داره. من تخم مرغ رو حذف کردم و به جاش نون باگت میخوام استفاده کنم. یه نون باگت رو بذارید کامل خشک شه و بعد رندش کنید داخل گوشتتون. مواد رو کامل مخلوط و مشت کنید. ده تا 15 دقیقه این عمل رو انجام بدید تا کاملا مواد با هم مخلوط شه و یه دست و چسبناک بشه. مشت کردن و مخلوط کردن مواد خیلی مهمه. هرچه بیشتر وقت بذارید غذاتون قشنگتر و خوشگلتر میشه. سختم اصلا. ما حالا هی شما برید باشگاه دنبل بزنید. بیا آقا مایه کتلت رو هم بزن ببینم تا کجا طاقت میاری. مواد رو خوب مخلوط کنید و مشت کنید. سرش یه سلفون بکشید و بذارید داخل یخچال 1 ساعت استراحت کنه. تو این فاصله بریم سیب زمینی خلالی کنار این غذا رو آماده کنیم. این غذا رو میخوام به 2 روش براتون سرو کنم. با من همراه باشید و با دقت به نکات توجه کنید. عاشقتونم. تو این فاصله ای که مجاز کتلت یا همون مایع کتلتمون داره استراحت میکنه، یه 2 تا سیب زمینی توپل رو خلالی کنید که وجودش کنار این غذا از واجبات اوجبه. سیب زمینی ها رو خلالی کردیم، بریزید داخل آب، یکم نشاستش رو بگیریم، بریم برای ادامه آموزش. واقعا دوستتون دارم. یه تابه مناسب انتخاب کنید، بذارید روی اجاق. یه مقدار روغن، دقت کنید به مقدار روغن، زیاد روغن نمیخواید، همین مقدار کافی است. اجازه بدید روغن کاملا داغ بشه، بعد کتلت ها رو داخل روغن بذارید. مایع کتلتمون آماده است. یه ظرف آب بذارید دم دستتون و به حرکات دست من توجه کنید. به مقدار مشخص و اندازه دلخواه از این موادمون بردارید. بیا جلو آقا. با دستتون به این حالت در بیارید، بذارید رو اون دست دیگه‌تون. سر انگشت ها رو بزنید تو آب کمی خیس شه و آروم شکل بدید به این کتلت. به همین راحتی. سعی کنید ضخامت کتلت همه جا به یه اندازه باشه، کمتر از 1 سانت، حدوداً نیم سانت باشه کافیه. برگردونید روی این دست دیگه‌تون و تنظیم کنید. آماده است بره تو روغن. همینجوری ادامه میدید تا انتها. اجازه بدید 1 طرف کتلت ها کاملا سرخ بشه، بعد برش گردونید. یک کم باید سلیقه داشته باشید، حوصله به خرج بدید. اگر از آشپزی لذت ببرید، این کارا واقعا براتون حالت تفریح داره. باز هم تأکید میکنم ضخامت کتلت ها زیاد نباشه که وسطش خام میمونه، تا میتونید نازکش کنید. اجازه بدید کامل 1 طرف کتلت ها سرخ شه، برش گردونید. عجب بویی، عجب رنگی. این رو زود برگردوندیم. اجازه بدید 1 طرف کامل سرخ شه، برگردونید، شعله کم باشه و با حوصله طبخ این غذا رو انجام بدید تا کاملا مغز پخت بشه. با من همراه بشید تا ادامه کار. اگر موقع سرخ کردن کتلت ها توی بعضی برنامه ها دیدید یا برای خودتونم پیش اومده دیدید روغنتون کف میکنه، به خاطر وجود تخم مرغ در این مواد هستش. ما تخم مرغ رو حذف کردیم، به جاش میتونید از پودر سوخاری یا
نون باگت رنده کنید، نون باگت خشک شده، یا حتی اگر این هم نبود آرد نخود رو یه مقدار بیشتر بزنید کار جمعه. اگر هم با طعم تخم مرغ حال میکنید تخم مرغ بزنید. ولی بیا اینجا آقا، همچون که دقت میکنید هیچ کفی نکرده. بعد از طبخ این غذا میتونید از این روغن برای غذای دیگه هم استفاده کنید، طعمش هم عوض نمیشه. یه دونه از کتلتامون پخته شده، رنگو ببینید، لذت ببرید. همینجوری با حوصله کتلت ها رو سرخ کنید تا آماده بشه و برای عزیزانتون سرو کنید. همزمان که کتلت ها در حال سرخ شدن هست، روغن بریزید توی تابه دیگه و سیب زمینی ها رو هم سرخ کنید. اغلب ما ایرانی ها و شاید همه ایرانی ها از ناخنک زدن به این غذا و سیب زمینی کنارش خاطره دارن وقتی مادرهامون در حال طبخ این غذا بودن. درود بر مادران پرمهر و محبت ایرانی هر کجای این کره زمین که هستن. آرزوی سلامتی و تندرستی هم دارم برای مادرهایی که پا به سن گذاشتند، چهرهشون نورانی تر شده، خوشگلتر و نازتر و تو دل بروتر شدن. از فرصت استفاده کنم یه سلام ویژه و مخصوص هم به مادر با عشق خودم، قربون اون کلام و نگاه پر مهر و محبتت بشم. دست و پات رو میبوسم، درد و بلات بخوره تو سر من. فضا کمی احساسی شد که ناشی از دلتنگی من برای مادرم بودش. ادامه آموزش رو با هم داشته باشیم. سیب زمینی سرخ شه، کتلت ها هم تموم شه، بریم به دو روش براتون سروش کنم. کتلت ها کاملا سرخ شد، وقتشه که بقیه موارد رو انجام بدید. چند تا گوجه رو حلقه‌ای برش بزنید. گوجه های برش خورده رو تو همون روغنی که از سرخ کردن کباب ها مونده بریزید و یه تفش بدید. دو طرف گوجه ها رو کاملا سرخ کنید. داخل ظرف رو بگیر برادر. اجازه بدید دو طرف گوجه ها کاملا سرخ بشه و رنگ بگیره. بعدش از توی تابه خارج کنید و توی ظرف منتقلش کنید. گوجه ها رو سرخ کردیم، از تابه خارج کردیم. تو همون تابه ای که گوجه ها رو سرخ کردیم یه قاشق پر رب بریزید. 2 قاشق هم بریزید خوبه. خوب تفش بدید. تابه بزرگ بود، کتلت ها بیشتر و من یه قاشق دیگه رب اضافه کردم. رب رو کامل تف بدید تا بوی خامی گرفته بشه و خامی در بیاد. رب رو تف دادیم، وقتشه که یه لیوان آب اضافه کنیم بهش. خوب مخلوطش کنید. رب باید با این آب مخلوط بشه و یه قول دیگه ای بخوره. رب و آب مخلوط شد، در حال قلیدن، قلای ریز میزنه. یه دونه لیمو رو آبشو بگیرید داخل تابه. هر ادویه‌ای که خوشحالت میکنه، شادت میکنه و ازش لذت میبری اینجا به این سس اضافه کن. سس تقریبا آماده شد. سس که به این مرحله رسید، کتلت ها رو به تعداد دلخواه و ظرفیت ظرفتون داخل این سس بچینید. کتلت ها رو جا به جا کنید تا کاملا سس روی کتلت ها هم بیاد. یه گوشه تابه رو خالی کنید، کتلت ها رو بدید به یه سمت، یک مقدار سیب زمینی بریزید. همه جاش میتونید بریزید. نصف گوجه ها رو هم روی سیب زمینی ها بچینید.
باز هم تأکید میکنم، یادآوری میکنم، تو این مرحله هر ادویه‌ای که مورد پسند ذائقتون هست میتونید اضافه کنید. گوجه ها رو هم چیندیم روی کتلت ها و سیب زمینی ها. اجاق رو کم میکنید، شعله رو، درب ظرف رو میذارید تا آب این سس کاملا خشکه و به روغن بیفته. این هم آموزش کتلت تقدیم به نگاه زیباتون. با هر چی دوست دارید کتلتاتون رو دیزاین کنید. من روی کتلت های سسپزم جعفری ساتوری ریختم، روی کتلت هایی که داخل سس نرفته اورگانو میریزم. هر جور ذائقت حال میکنه همون کارو بکن. هر کار که حالتو خوب میکنه همون کارو انجام بده. یکی از فواید سسپز کردن کتلت ها اینه که اگر وسط غذاتون خام بود، وقتی در حال سسپز شدن هست پخته میشه و خیالتون راحته. این کتلت و شامی کباب در اقصا نقاط ایران روش های خودشون رو دارن. در مازندران یک کتلت بابلی داریم که داخلش لپه و سبزیجات معطر شمال کشور رو میریزن. هر نقطه از این ایران یه سلیقه و یه ذائقه‌ای داره. جانم به فدای ایران، جانم به فدای تمام سلیقه ها و مزه ها. خب نکته‌ای فکر نمی کنم مون دیگه، همه چی رو خدمتون عرض کردم. اگر سوالی داشتید در کامنت ها در خدمتون هستم. من تمام آموزش ها رو بر اساس سوالات و درخواست های شما برنامه ریزی کردم. خیلی برای من مهم هستید. این کتلت هم تقدیم به نگاه زیباتون.